اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عَمَّ يَتَسَاءَلُونَ. کافران از چه چیز از یکدیگر سؤال می کنند؟ عن النبأ العظیم. از خبری بزرگ الذي هم فيه مختلفون. همان خبری که آنها در آن اختلاف دارند. كلا سيعلمون. چون این نیست که آنها میاندیشند، به زودی خواهند دانست. ثم كلا سيعلمون. باز هم چنین نیست، به زودی خواهند دانست. الم نجعل الارض مهادا. آیا زمین را بستری برای آسایش شما قرار ندادیم؟ والجبال اوتادا. و کوهها را میخهای آن قرار ندادیم؟ وخلقناكم ازواجا. و شما را جفت آفریدیم. وجعلنا نومكم سباتا. و خواب شما را مایه آرامشتان قرار دادیم. وجعلنا الليل لباسا. و شب را پوششی برای شما قرار دادیم. وجعلنا النهار معاشا. روز را وسیله‌ای برای زندگی و معاش قرار دادیم. وبنينا فوقكم سبعا شدادا. بر فراز شما 7 آسمان دشوار بنا کردیم. وجعلنا سراجا وهاجا. و خورشید را چراغی درخشان آفریدیم. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. و از ابرهای بارانزا آبی فراوان فرو فرستادیم. لنخرج به حبا ونباتا. تا بدان دانه و گیاه بسیار برویانیم. وجنات الفافا. و باغ‌هایی پر درخت با آن آب پرورش دهیم. این یوم الفصل کان میقاتا. بیگمان روز داوری میعاد همگان است. یوم ینفخ فی الصور فتأتون افواجا. روزی که در صور دمیده می شود، سپس شما گروه گروه به محشر می آیید. وفتحت السماء فكانت ابوابا. و آسمان گشوده می شود، پس دروازه می گردد. وسيرت الجبال فكانت سرابا. و کوهها به حرکت آیند، پس چون سراب گردند. این جهنم كانت مرصادا. و بیگمان جهنم کمینگاهی است. للطاغین مآبا. محل بازگشت برای سرکشان است. لابثین فیها احقابا. مدت زمانی دراز در آنجا بمانند. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا. و در آنجا نه چیز خنکی می چشند و نه آشامیدنی گوارایی خواهند داشت. الا حمیما وغساقا. جز آبی سوزان و مایعی که چرک و خون است. جزاء وفاقا. این کیفری است مناسب و در خور اعمالشان. انهم كانوا لا يرجون حسابا. زیرا که آنها هیچ امیدی به روز حساب نداشتند.
وكذبوا بآياتنا كذابا و آیات ما را به شدت تکذیب کردند. وكل شيء أحصيناه كتابا و ما همه چیز را در کتاب لوح محفوظ به شمارش نوشتیم. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا پس کیفر اعمال خود را بچشید که چیزی جز عذاب بر شما نمی افزاییم. إن للمتقين مفازا بیگمان برای پرهیزگاران کامیابی است. حدائق وأعنابا باغهای میوه و تاکستانها وكواعب أترابا و حوریانی جوان و همسن و سال وكأسا دهاقا و جامهایی لبریز و پیاپی از شراب پاکیزه بهشت. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا در آنجا نه سخن بیهوده ای می شنوند و نه دروغی. جزاء من ربك عطاء حسابا این پاداش از جانب پروردگار توست و بخششی در خور آنهاست. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا همان پروردگار آسمان ها و زمین و آنچه در میان آنهاست، همان خدای رحمان، هیچ کس در آن روز یارای سخن گفتن با او ندارد. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا روزی که روح و فرشتگان به صف ایستند، هیچ کس سخن نگوید جز کسی که خدای رحمان به او اجازه داده و او سخن درست و صواب گوید. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا آن روز حق است، پس هر کس که بخواهد بازگشت گاهی به سوی پروردگارش برگزیند. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا راستی ما شما را از عذابی نزدیک بین دادیم، روزی که انسان آنچه را از قبل با دستهای خود فرستاده است می‌بیند و کافر می‌گوید ای کاش من خاک بودم. بسم الله الرحمن الرحیم به نام خداوند بخشنده مهربان. والنازعات غرقا سوگند به فرشتگانی که جانهای کافران را به شدت بیرون میکشند. والناشطات نشطا و سوگند به فرشتگانی که جانهای مؤمنان را به نرمی و آسانی میگیرند. والسابحات سبحا و سوگند به فرشتگانی که شناورند. السابقات سبقا و سوگند به فرشتگانی که در اجرای اوامر الهی بر یکدیگر سبقت میگیرند. المدبرات امرا سوگند به فرشتگانی که به امر الهی کارها را تدبیر میکنند. یوم ترجف الراجفه روزی که پس از اولین دمیدن در صور زمین و کوهها و همه چیز را بلرزاند. تتبعها الرادفه در پی آن دمیدن دوم حشر بیاید.
قلوب يومئذ واجفة دلها در آن روز سخت مضطرب و ترسان است. أبصارها خاشعة و چشمهای آنان از ترس و شرمساری فرو افتاده است. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة کافران در دنیا میگویند آیا ما پس از مرگ دوباره به حال اول خود باز میگردیم؟ أإذا كنا عظاما نخرة آیا هنگامی که استخوان‌های پوسیده ای شدیم و به خاک تبدیل گشتیم باز هم زنده میشویم؟ قالوا تلك إذا كرة خاسرة گویند اگر چنین وعده ای درست باشد آنگاه آن بازگشتی زیانبار است. فإنما هي زجرة واحدة پس آن بازگشت تنها با یک بانگ مهیب است. فإذا هم بالساهرة پس ناگهان همگی بر عرصه زمین ظاهر می شوند. هل أتاك حديث موسى ای پیامبر آیا داستان موسی به تو رسیده است؟ إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى که پروردگارش او را در وادی مقدس طوا ندا داد و فرمود اذهب إلى فرعون إنه طغى به سوی فرعون برو که او طغیان کرده است. فقل هل لك إلى أن تزكى پس به او بگو آیا میخواهی پاکیزه شوی؟ وأهديك إلى ربك فتخشى و من تو را به سوی پروردگارت هدایت کنم آنگاه از او بترسی و فرمان بردار شوی. فأراه الآية الكبرى پس موسی معجزه بزرگ را به او نشان داد فكذب وعصى اما او تکذیب کرد و عصیان ورزید. ثم أدبر يسعى سپس پشت کرد و به کوشش و تلاش علیه او پرداخت. فحشر فنادى پس قومش را جمع کرد و ندا داد. فقال أنا ربكم الأعلى و آنگاه گفت من پروردگار برتر شما هستم. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى پس خداوند او را به عذاب آخرت و دنیا گرفتار کرد. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى بیگمان در این واقعه عبرتی است برای کسی که از خدا می‌ترسد. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها آیا آفرینش شما سخت تر است یا آسمان که خداوند آن را بنا کرد؟ رفع سمكها فسواها سقف آن را برافراشت سپس به آن شکل و نظم داد. وأغطش ليلها وأخرج ضحاها و شبش را تاریک و روزش را روشن گردانید. والأرض بعد ذلك دحاها و زمین را بعد از آن گسترانید. أخرج منها ماءها ومرعاها و از آن آب چشمه ها و چاه ها و چراگاهش را بیرون آورد. والجبال أرساها و کوه ها را محکم و استوار بر روی زمین قرار داد. متاعا لكم ولأنعامكم همه اینها برای بهره‌گیری شما و چهار پایانتان است. فإذا جاءت الطامة الكبرى پس هنگامی که آن حادثه بزرگ فرا رسد يوم يتذكر الإنسان ما سعى
در آن روز انسان تمام اعمال و تلاش های خود را به یاد آورد. وبرزت الجحیم لمن یرا و جهنم برای هر بیننده ای آشکار می شود. فاما من طغى پس آن کس که طغیان و سرکشی کرده باشد وآثر الحیاة الدنیا و زندگی دنیا را بر آخرت ترجیح داده باشد فإن الجحیم هی المأوى پس بی تردید جهنم جایگاه اوست. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى و اما کسی که از ایستادن در حضور پروردگارش بیمناک بوده و نفس را از هوا و هوس باز داشته باشد فإن الجنة هي المأوى پس قطعا بهشت جایگاه اوست. يسألونك عن الساعة أيان مرساها ای پیامبر، درباره قیامت از تو میپرسند که در چه زمانی واقع می شود. فيم أنت من ذكراها تو را با یادآوری این سخن چه کار است؟ إلى ربك منتهاها سرانجام و منتهای علم آن نزد پروردگار توست. إنما أنت منذر من يخشاها ای پیامبر، تو تنها بیم دهنده کسانی هستی که از آن میترسند. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها روزی که کافران قیامت را ببینند چون این احساس می کنند که گویی در دنیا جز یک شامگاه یا چاشتگاه درنگ نکرده اند. بسم الله الرحمن الرحیم عبس وتولى چهره در هم کشید و روی برگردانید ان جاءه الاعمى از اینکه نابینا به نزدش آمد. وما يدريك لعله يزكى ای پیامبر، چه میدانی شاید که او پاک میشد او يذكر فتنفعه الذكرى یا پند گیرد و این پند به او نفع میداد. اما من استغنى اما آن کس که بینیازی نمود فأنت له تصدى پس تو به او روی می آوری وما عليك ألا يزكى در حالی که اگر او خود را از کفر پاک نسازد چیزی بر تو نیست. وأما من جاءك يسعى اما کسی شتابان به سراغ تو می آید وهو يخشى و او از خدا می ترسد فأنت عنه تلهى پس تو از او غافل می شوی. كلا إنها تذكرة از چنین نیست، بیگمان این سوره تذکر و یادآوری است. فمن شاء ذكره پس هر کس بخواهد از آن پند گیرد. في صحف مكرمة در صحیفه های پر ارزشی ثبت است. مرفوعة مطهرة بلند پایه و پاکیزه، بأيدي سفرة به دست سفیران وحی است. كرام بررة بزرگوار و نیکوکار. قتل الإنسان ما أكفره مرگ بر این انسان چقدر ناسپاس است.
من أي شيء خلقه خداوند او را از چه چیز آفریده است؟ من نطفة خلقه فقدره او را از نطفه‌ای ناچیز آفریده است، آنگاه او را موزون ساخت. ثم السبيل يسره سپس راه را برای او آسان نمود. ثم أماته فأقبره گاه بعد از پایان عمر او را میراند، پس او را در قبر پنهان کرد. ثم إذا شاء أنشره سپس هرگاه که بخواهد او را زیاده می کند و از قبر برمی انگیزد. كلا لما يقض ما أمره هرگز چنین نیست که او میپندارد. او هنوز آنچه را که خدا فرمان داده به جای نیاورده است. فلينظر الإنسان إلى طعامه پس انسان باید به غذای خود بنگرد. أنا صببنا الماء صبا بیگمان ما آب فراوان از آسمان فرو ریختیم. ثم شققنا الأرض شقا سپس زمین را به نیکی شکافتیم. فأنبتنا فيها حبا آنگاه در آن دانه های فراوان رویاندیم. وعنبا وقبا و انگور و سبزی بسیار. وزيتونا ونخلا و زیتون و نخل. وحدائق غلبا و باغهایی پردرخت. وفاكهة وأبا و انواع میوه و علوف پدید آوردیم. متاعا لكم ولأنعامكم همه اینها برای بهره‌گیری شما و چهار پایانتان است. فإذا جاءت الصاخة پس هنگامی که آن صدای مهیب فرا رسد، يوم يفر المرء من أخيه روزی که انسان از برادرش می گریزد وأمه وأبيه و از مادرش و از پدرش وصاحبته وبنيه و از زنش و فرزندانش نیز می گریزد. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه در آن روز هر کس را کاری است که او را به خود مشغولش دارد. وجوه يومئذ مسفرة چهره‌هایی در آن روز گشاده و روشن است. ضاحكة مستبشرة خندان و شاد است. ووجوه يومئذ عليها غبرة و چهره‌هایی در آن روز غبارآلود است. ترهقها قترة سیاهی و تاریکی آنها را پوشانده است. أولئك هم الكفرة الفجرة اینان همان کافران فاجرند. بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت هنگامی که خورشید در هم پیچیده شود. وإذا النجوم انكدرت و هنگامی که ستارگان بی نور شوند. وإذا الجبال سيرت و هنگامی که کوهها به حرکت درآیند. وإذا العشار عطلت و هنگامی که ماده شتران باردار رها شوند. وإذا الوحوش حشرت و هنگامی که جانوران وحشی گرد آورده شوند. وإذا البحار سجرت و هنگامی که دریاها جوشان و برافروخته شود. وإذا
النفوس زوجت و هنگامی که روح ها قرین شوند و اذا الموءودة سئلت و هنگامی که از دختر زنده به گور شده پرسیده شود بأي ذنب قتلت به کدامین گناه کشته شده است و اذا الصحف نشرت و هنگامی که نامه های اعمال گشوده شود و اذا السماء کشطت و هنگامی که پرده از روی آسمان برگرفته شود و اذا الجحیم سعرت و هنگامی که دوزخ افروخته و شعله ور گردد و اذا الجنة ازلفت و هنگامی که بهشت نزدیک آورده شود علمت نفس ما احضرت در آن هنگام هر کس خواهد دانست چه چیزی را برای آخرت خود حاضر و آماده کرده است. فلا اقسم بالخنس پس سوگند به ستارگانی که باز می‌گردند، الجوار الکنس شتابان حرکت می‌کنند و از نظر پنهان می‌شوند. واللیل اذا عسعس و سوگند به شب هنگامی که تاریکیش کاسته شود و پشت کند. والصبح اذا تنفس و سوگند به صبح هنگامی که بدمد. انه لقول رسول کریم بیگمان این قرآن سخن فرستادی بزرگوار است، ذی قوة عند ذی العرش مکین که مقتدر و نیرومند است و نزد خداوند صاحب عرش مقام و منزلت والایی دارد. مطاع ثم امین در آسمان ها مورد اطاعت فرشتگان و امین وحی است. و ما صاحبكم بمجنون و ای مردم، همنشین شما محمد دیوانه نیست. ولقد رآه بالافق المبین و به راستی او را در افق روشن دیده است. و ما هو علی الغیب بضنین و او بر آنچه از طریق غیب به او وحی شده بخیل نیست. و ما هو بقول شیطان رجیم و این قرآن گفته شیطان رانده شده نیست. فأین تذهبون پس به کجا می روید؟ این هو الا ذکر للعالمین این قرآن چیزی جز پند و اندرز برای جهانیان نیست. لمن شاء منکم ان یستقیم برای کسی از شما که بخواهد راه راست در پیش گیرد. و ما تشاءون الا ان یشاء الله رب العالمین و شما نمی خواهید مگر آنکه پروردگار جهانیان بخواهد. بسم الله الرحمن الرحیم اذا السماء انفطرت هنگامی که آسمان شکافته شود. و اذا الكواكب انتثرت و هنگامی که ستارگان پراکنده شوند و فرو ریزند. و اذا البحار فجرت هنگامی که دریاها به هم آمیزند و روان گردند. و اذا القبور بعثرت و هنگامی که قبرها زیر و رو شوند. علمت نفس ما قدمت و اخرت در آن هنگام هر کس خواهد دانست آنچه را که پیش فرستاده و آنچه را که باز پس داشته است.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. ای انسان، چه چیزی تو را نسبت به پروردگار کریمت مغرور ساخته است؟ الذي خلقك فسواك فعدلك. آنکه تو را آفرید، آنگاه شکل و اعضایت را تمام کرد، سپس معتدل گرداند. في أي صورة ما شاء ركبك. و به هر شکلی و صورتی که خواست تو را ترکیب نمود. كلا بل تكذبون بالدين. هرگز چنین نیست که شما گمان می کنید، بلکه شما روز جزا را تکذیب می کنید. وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ. و بیگمان نگهبانانی از فرشتگان بر شما گمارده شده. كِرَامًا كَاتِبِينَ. که نویسندگانی بزرگوار هستند. يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ. آنچه را انجام می دهید می دانند و اعمال نیک و بد شما را یادداشت می کنند. إِنَّ الْأَبْرَارَ لَفِي نَعِيمٍ. مسلما نیکان در نعمتهای بهشت هستند. وَإِنَّ الْفُجَّارَ لَفِي جَحِيمٍ. و یقینا بدکاران در آتش جهنمند. يَصْلَوْنَهَا يَوْمَ الدِّينِ. روز جزا به آن درآیند و بسوزند. وَمَا هُمْ عَنْهَا بِغَائِبِينَ. و هرگز آنان از آنجا غایب نباشند. وَمَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينِ. و تو چه میدانی که روز جزا چیست؟ ثُمَّ مَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينِ. باز تو چه میدانی که روز جزا چیست؟ يَوْمَ لَا تَمْلِكُ نَفْسٌ لِنَفْسٍ شَيْئًا وَالْأَمْرُ يَوْمَئِذٍ لِلَّهِ. روزی که هیچ کس قادر به انجام کاری برای دیگری نیست و در آن روز حکم و فرمان از آن خداست. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. ویل للمطففین. وای بر کم فروشان. الذين اذا اكتالوا على الناس يستوفون. کسانی که چون برای خود از مردم پیمانی می کنند حق خود را کامل می گیرند. وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ. و هنگامی که می خواهند برای آنان پیمانی یا وزن کنند کم می گذارند. أَلَا يَظُنُّ أُولَئِكَ أَنَّهُمْ مَبْعُوثُونَ. یا آنها گمان نمی کنند که قیامت فرا می رسد و از قبرها برانگیخته می شوند؟ لِيَوْمٍ عَظِيمٍ. در روزی بزرگ. يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. همان روزی که مردم در پیشگاه پروردگار جهانیان می ایستند. كلا إن كتاب الفجار لفی سجین. هرگز چنین نیست که کافران پنداشته‌اند، حقا که نامه اعمال بدکاران در سجین است. وما أدراك ما سجین.
و تو چه دانی که سجین چیست؟ کتاب مرقوم کتابی است که اعمال بدکاران در آن نوشته شده است. ویل یومئذ للمکذبین در آن روز وای بر تکذیب کنندگان. الذين يكذبون بيوم الدين آنان که روز جزا را انکار و تکذیب می کنند. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم و جز ستمکاران گنهکار کسی آن روز را تکذیب نمی کند. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين چون آیات ما بر آنها تلاوت شود گوید این افسانه های گذشتگان است. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون هرگز چنین نیست که آنها گمان می کنند، بلکه به سبب آنچه کرده اند بر دلهایشان زنگار بسته است. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون هرگز چنین نیست که آنها میپندارند، بیگمان آنها در آن روز از دیدار پروردگارشان یقینا محجوب و محرومند. ثم إنهم لصال الجحیم سپس بعد از حساب مسلما وارد دوزخ میشوند. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون آنگاه به آنها گفته می شود این آتش همان چیزی است که آن را تکذیب می کردید. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين هرگز چنین نیست که آنها می پندارند، بیگمان نامه اعمال نیکوکاران در علیین است. وما أدراك ما عليون و تو چه دانی که علیین چیست؟ کتاب مرقوم کتابی است که اعمال نیکوکاران در آن نوشته شده است. یشهده المقربون که مقربان درگاه الهی بر آن حاضر شوند و گواهی دهند. إن الأبرار لفی نعیم همانا نیکوکاران در نعمتهای بهشت هستند. على الارائك ينظرون بر تختها تکیه زده و می نگرند. تعرف في وجوههم نضرة النعیم خرمی و نشاط نعمت را در چهره‌هایشان می‌بینی و می‌شناسی. یسقون من رحیق مختوم آنها از شراب ناب مهر شده نوشانده و سیراب می‌شوند. ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون مهری که بر آن نهاده شده از مشک است و در این شراب و نعمتهای دیگر بهشت مشتاقان باید بر یکدیگر پیشی گیرند. و مزاجه من تسنیم آمیزش از تسنیم است. عینا یشرب بها المقربون همان چشمی که مقربان درگاه الهی از آن می نوشند. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون
همانا کسانی که جرم و گناه کردند پیوسته در دنیا بر کسانی که ایمان آورده بودند میخندیدند. وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ و هرگاه مؤمنان از کنارشان میگذشتند با چشم و ابرو به هم اشاره میکردند. وَإِذَا انقلبوا إِلَىٰ أَهْلِهِمُ انقلبوا فَكِهِينَ و چون به سوی خانواده خود باز میگشتند شادمان و خندان باز میگشتند. وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَٰؤُلَاءِ لَضَالُّونَ گامی که مؤمنان را میدیدند میگفتند بیگمان اینها گمراهانند. وَمَا أُرْسِلُوا عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ در حالی که آنان برای مراقبت و نگهبانی بر مؤمنان فرستاده نشده بودند. فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ پس امروز کسانی که ایمان آورده اند به کافران میخندند. عَلَى الْأَرَائِكِ يَنظُرُونَ بر تخت‌های آراسته نشسته و مینگرند. هَلْ ثُوِّبَ الْكُفَّارُ مَا كَانُوا يَفْعَلُونَ آیا کافران پاداش آنچه میکردند دریافت کرده اند؟ بسم الله الرحمن الرحیم به نام خداوند بخشنده مهربان. اذا السماء انشقت هنگامی که آسمان شکافته شود وأذنت لربها وحقت و به فرمان پروردگارش گوش دهد و تسلیم شود و سزاوار است که چنین کند. وإذا الأرض مدت و هنگامی که زمین گسترده و هموار شود وألقت ما فيها وتخلت و هرچه را درون خود دارد بیرون ریزد و تهی گردد وأذنت لربها وحقت و به فرمان پروردگارش گوش دهد و تسلیم شود و سزاوار است که چنین کند. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه ای انسان، بیگمان تو در راه رسیدن به پروردگارت سخت تلاش و کوشش می‌کنی، پس او را ملاقات خواهی کرد. فأما من أوتي كتابه بيمينه پس اما کسی که نامه اعمالش به دست راستش داده شود فسوف يحاسب حسابا يسيرا به زودی به حسابی آسان محاسبه می شود وينقلب إلى أهله مسرورا و شاد و مسرور به سوی خانواده اش باز می گردد. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره و اما کسی که نامه اعمالش از پشت سرش به او داده شود فسوف يدعو ثبورا پس به زودی مرگ و نابودی را می طلبد ويصلى سعيرا و به آتش جهنم شعله ور درآید. إنه كان في أهله مسرورا بیگمان او در دنیا میان خانوادی خود شادمان بود. إنه ظن أن لن يحور به راستی او گمان می کرد هرگز باز نخواهد گشت. بلى إن
ربه كان به بصيرا. آری، همانا پروردگارش نسبت به او بینا بود. فلا اقسم بالشفق پس به شفق سوگند میخورم واللیل وما وسق و سوگند به شب و آنچه را فرو می پوشد والقمر اذا اتسق و سوگند به ماه چون کامل شود. لتركبن طبقا عن طبق که شما پیوسته از حالی به حال دیگر منتقل می شوید. فما لهم لا يؤمنون از آنان را چه شده که ایمان نمی آورند؟ وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون و هنگامی که قرآن بر آنها تلاوت شود سجده نمی کنند. بل الذين كفروا يكذبون که کسانی که کافر شدند پیوسته آیات الهی را تکذیب می کنند. والله اعلم بما يوعون و خداوند به آنچه در دل پنهان می دارند داناتر است. فبشرهم بعذاب الیم پس ای پیامبر آنان را به عذابی دردناک بشارت ده. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون مگر کسانی که ایمان آورده اند و کارهای شایسته انجام داده اند که برای آنها پاداشی قطع نشدنی است. بسم الله الرحمن الرحیم والسماء ذات البروج سام به آسمان که دارنده برج هاست. والیوم الموعود سوگند به روز موعود وشاهد ومشهود و سوگند به شاهد و مشهود. قتل اصحاب الاخدود اصحاب اخدود به هلاکت و نابودی رسیدند. النار ذات الوقود خندقهای پر و افروخت از هیزمهای بسیار. اذ هم علیها قعود هنگامی که بر کناری آن نشسته بودند. و هم علی ما یفعلون بالمؤمنین شهود و آنان آنچه را با مؤمنان انجام میدادند تماشا میکردند. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد هیچ ایرادی از آنان نگرفتند جز اینکه به خداوند پیروزمند ستوده ایمان آورده بودند. الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهید همان کسی که فرمان روای آسمان ها و زمین از آن اوست و خداوند بر همه چیز گواه است. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحریق. به راستی کسانی که مردان مؤمن را و زنان مؤمنه را شکنجه و آزار دادند سپس توبه نکردند پس برای آنها عذاب جهنم است و برایشان عذاب آتش سوزان است. إن
الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبیر. همانا برای کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته کردند باغ‌هایی از بهشت است که نهرها زیر درختان آن جاری است و این کامیابی بزرگ است. این بطش ربک لشدید. به راستی مجازات و فرو گرفتن پروردگارت سخت است. انه هو یبدئ و یعید. همانا اوست که آفرینش را آغاز می کند و دوباره بعد از مرگ باز می گرداند. و هو الغفور الودود. و او آمرزنده دوستدار است. ذو العرش المجید. صاحب عرش مجید است. فعال لما یرید. آنچه را بخواهد انجام می دهد. هل اتاک حدیث الجنود. ای پیامبر آیا داستان لشکرها به تو رسیده است؟ فرعون و ثمود. لشکریان فرعون و قوم ثمود. بل الذین کفروا فی تکذیب. بلکه کسانی که کافر شدند پیوسته در تکذیب حق هستند. والله من ورائهم محیط. خداوند از هر سو بر آنها احاطه دارد. بل هو قرآن مجید. بلکه این قرآن مجید است فی لوح محفوظ. که در لوح محفوظ نگاشته شده است. بسم الله الرحمن الرحیم. والسماء والطارق. سوگند به آسمان و سوگند به طارق. وما ادراک ما الطارق. و تو چه میدانی طارق چیست؟ النجم الثاقب. همان ستاره درخشان است. این کل نفس لما علیها حافظ. هیچ کس نیست مگر آنکه بر او نگهبان و محافظی از فرشتگان است. فلینظر الانسان مما خلق. پس انسان باید بنگرد که از چه چیز آفریده شده است. خلق من ماء دافق. از یک آب جهنده آفریده شده است. یخرج من بین الصلب والترائب. که از میان پشت و سینه بیرون می آید. انه علی رجعه لقادر. بیگمان او بر بازگردانیدن او پس از مرگ قادر است. یوم تبلی السرائر. روزی که نهانها آشکار می شود. فما له من قوة ولا ناصر. پس او را هیچ نیرو و یاوری نیست. والسماء ذات الرجع. سوگند به آسمان پرباران. والارض ذات الصدع. و سوگند به زمین پرشکاف. انه لقول فصل. بیگمان این قرآن سخن جدا کننده حق از باطل است. وما هو بالهزل. و آن سخن هزل و بیهوده نیست. انهم یکیدون کیدا.
بیگمان آنها پیوسته حیله و نیرنگ می کنند وأكيد كيدا و من هم حیله و تدبیر می کنم. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا پس کافران را مهلت بده، اندکی آنان را رها کن. بسم الله الرحمن الرحیم به نام خداوند بخشنده مهربان. سبح اسم ربك الأعلى نام پروردگار بلند مرتبه‌ات را به پاکی یاد کن. الذي خلق فسوى همان که آفرید پس درست و استوار ساخت، والذي قدر فهدى و همان کسی که اندازه گیری کرد پس هدایت نمود، والذي أخرج المرعى و آن کسی که چراگاه را رویانید فجعله غثاء أحوى سپس آن را خشک و سیاه گردانید. سنقرئك فلا تنسى ما به زودی قرآن را بر تو می‌خوانیم، پس هرگز فراموش نخواهی کرد، إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى مگر آنچه را که خدا بخواهد، همانا او آشکار و نهان را می‌داند. ونيسرك لليسرى و ما تو را برای راه آسان توفیق می‌دهیم. فذكر إن نفعت الذكرى پس اگر پند مفید باشد پند ده. سيذكر من يخشى به زودی کسی که از خدا می‌ترسد پند می‌پذیرد. ويتجنبها الأشقى و بدبخترین مردم از آن دوری می‌گزیند. الذي يصلى النار الكبرى آن کسی که در آتش بزرگ جهنم در خواهد آمد، ثم لا يموت فيها ولا يحيا سپس در آن آتش نمی میرد و نه زنده میماند. قد أفلح من تزكى یقینا کسی که خود را پاک و تزکیه کند رستگار شد. وذكر اسم ربه فصلى نیز کسی که نام پروردگارش را یاد کرد پس نماز گزارد. بل تؤثرون الحياة الدنيا که شما مردم زندگی دنیا را بر آخرت ترجیح می دهید، والآخرة خير وأبقى در حالی که آخرت بهتر و پاینده تر است. إن هذا لفي الصحف الأولى به راستی این پندها در صحیفه های پیشین نیز بود. صحف إبراهيم وموسى صحیفه های ابراهیم و موسی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نام خداوند بخشنده مهربان. هل أتاك حديث الغاشية ای پیامبر، آیا خبر غاشیه به تو رسیده است؟ وجوه يومئذ خاشعة چهره‌هایی در آن روز خار و ذلیل خواهند بود. عاملة ناصبة در دنیا پیوسته تلاش کرده و خسته شده و چون در راه حق نبوده نتیجه ای ندیده اند. تصلى نارا حامية در آتش سوزان درآیند، تسقى من عين آنية از چشمه بسیار داغ به آنها نوشانده می شود. ليس لهم طعام إلا من ضريع آمی جز از ذریع ندارند
لا يسمن ولا يغنی من جوع. که نه آنها را فربه کند و نه دفع گرسنگی نماید. وجوه یومئذ ناعمه. و چهره‌هایی در آن روز شاداب و تازه باشند. لسعیها راضیه. و از سعی و تلاش خود خشنودند. فی جنت عالیه. در بهشت برین هستند. لا تسمع فیها لاغیه. در آن هیچ سخن بیهوده ای نمی شنوند. فیها عین جاریه. در آن چشمه های آب روان باشد. فیها سرر مرفوعه. در آن تخت های زیبای بلند پایه است. و اکواب موضوعه. و جام هایی که در کنار چشمه ها نهاده شده. و نمارق مصفوفه. و پشتی ها بالش های منظم چیده شده. و زرابی مبثوثه. و نیز فرش های گرانبها گسترده شده است. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت. آیا کافران به شتر نمی نگرند که چگونه آفریده شده است؟ و الى السماء كيف رفعت. و به آسمان نمی نگرند که چگونه برافراشته شده است؟ و الى الجبال كيف نصبت. و به کوه ها نگاه نمی کنند که چگونه محکم بر زمین نصب شده است. و الى الارض كيف سطحت. و به زمین نمی نگرند که چگونه گسترده شده است. فذكر انما انت مذكر. پس ای پیامبر پند بده که تو تنها پند دهنده ای. لست عليهم بمسيطر. تو بر آنها مسلط و چیره نیستی که بر ایمان مجبورشان کنی. الا من تولى وكفر. مگر کسی که روی گرداند کافر شود. فيعذبه الله العذاب الأكبر. پس خداوند با عذاب بزرگ او را عذاب می کند. إن إلینا ایابهم. همانا بازگشت آنها به سوی ماست. ثم إن علینا حسابهم. سپس بیگمان حسابشان نیز با ماست. بسم الله الرحمن الرحیم. والفجر. سوگند به صبح. وليال عشر. و به شبهای دهگانه. والشفع والوتر. و به زوج و فرد. واللیل اذا یسر. و سوگند به شب هنگامی که حرکت می کند و می رود. هل فی ذلك قسم لذی حجر. آیا در این چیزها سوگندی برای صاحب خرد نیست؟ الم تر کیف فعل ربک بعاد. ای پیامبر آیا ندیدی که پروردگارت با قوم عاد چه کرد؟ ارم ذات العماد. ارم که دارای ستونها و قامت بلند بودند. التي لم يخلق مثلها في البلاد. که همانند آن در شهرها آفریده نشده بود. و ثمود الذين جابوا الصخر بالواد. و نیز قوم ثمود آنهایی که صخره‌های سخت را از کنار وادی می تراشیدند و برای خود خانه می ساختند. و فرعون ذی الاوتاد. و فرعون صاحب میخها. الذين طغوا في البلاد. همان کسانی که در شهرها طغیان و سرکشی کردند.
فأكثروا فيها الفساد پس در آنها بسیار فساد به بار آوردند. فصب عليهم ربك سوط عذاب آنگاه پروردگارت تازیانی عذاب را بر آنان فرو آورد. إن ربك لبالمرصاد یقینا پروردگار تو در کمینگاه است. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. پس اما انسان هنگامی که پروردگارش او را بیازماید و او را گرامی دارد و به او نعمت بخشد مغرور می شود و می گوید پروردگارم مرا گرامی داشته است. و اما اذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي اهانن. اما هنگامی که او را بیازماید پس روزیش را بر او تنگ گیرد ناامید می شود و می گوید پروردگارم مرا خوار کرده است. كلا بل لا تكرمون اليتيم. هرگز چنین نیست که شما میپندارید بلکه یتیم را گرامی نمیدارید. ولا تحاضون على طعام المسكين. و یکدیگر را بر اطعام مستمندان ترغیب و تشویق نمی کنید. و تأکلون التراث اکلا لما. و میراث را حریصانه می خورید و حق دیگران را نمی دهید. و تحبون المال حبا جما. و مال و ثروت دنیا را بسیار دوست دارید. كلا اذا دكت الارض دكا دكا. هرگز چنین نیست که شما گمان می کنید. هنگامی که زمین سخت در هم کوبیده شود و هموار گردد. و جاء ربك والملك صفا صفا. و پروردگارت برای داوری بیاید و نیز فرشتگان صف در صف بیایند. و جیء یومئذ بجهنم یومئذ یتذکر الانسان وأنى له الذکری. و در آن روز جهنم را بیاورند. در آن روز انسان متذکر می شود و اما این تذکر چه فایده‌ای برای او دارد؟ یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی. میگوید ای کاش در دنیا برای این زندگیم چیزی از پیش فرستاده بودم. فیومئذ لا یعذب عذابه احد. پس در آن روز هیچ کسی همانند عذاب او عذاب نمی کند. ولا یوثق وثاقه احد. و هیچ کس همچون بند کشیدن او کسی را بند نکشد. یا ایتها النفس المطمئنه. ای روح آرام یافته، ارجعی الى ربك راضیة مرضیه. به سوی پروردگارت بازگرد در حالی که تو از او خوشنودی و او از تو خوشنود است. فادخلی فی عبادی. پس در زمره بندگان خاص من درآی. وادخلی جنتی. و به بهشت من وارد شو. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان.
لا اقسم بهذا البلد سوگند به این شهر وانت حل بهذا البلد در این شهر ساکنی ووالد وما ولد و سوگند به پدر و فرزندانش لقد خلقنا الانسان فی کبد یقینا ما انسان را در رنج آفریدیم ایحسب ان لن یقدر علیه احد آیا او گمان می کند هیچ کس بر او توانا و قادر نیست؟ یقول اهلکت مالا لبدا میگوید مال زیادی را تباه و خرج کرده ام. ایحسب ان لم یره احد یا میپندارد هیچ کس او را ندیده است؟ الم نجعل له عینین آیا برای او دو چشم قرار ندادیم ولسانا وشفتین و یک زبان و دو لب وهدیناه النجدین و او را به دو راه خیر و شر راهنمایی کردیم. فلاقتحم العقبه پس به گردنی سخت قدم نگذاشت و نیامد. وما ادراک ما العقبه و تو چه دانی گردنی سخت چیست؟ فك رقبه آزاد کردن برده است. او اطعام فی یوم ذی مسغبه یا طعام دادن در روز قحطی و گرسنگی. یتیما ذا مقربه یتیمی از خویشاوندان. او مسکینا ذا متربه یا مستمندی خاک نشین را. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة آنگاه از کسانی باشد که ایمان آورده اند و یکدیگر را به صبر سفارش کرده اند و یکدیگر را به مهربانی توصیه نمودند. اولئك اصحاب المیمنه اینان اهل سعادتند. والذين كفروا بآياتنا هم اصحاب المشأمه و کسانی که به آیات و نشانه های ما کفر ورزیدند آنان اهل شقاوتند. عليهم نار مؤصده آنها از هر سو آتشی سرپوشیده است که راه فرار ندارند. بسم الله الرحمن الرحیم والشمس وضحاها سوگند به خورشید و روشنی آن. والقمر اذا تلاها و سوگند به ماه هنگامی که بعد از آن درآید. والنهار اذا جلاها و سوگند به روز هنگامی که آن را روشن و جلوه‌گر کند. واللیل اذا یغشاها و سوگند به شب هنگامی که او را بپوشاند. والسماء وما بناها و سوگند به آسمان و به آنکه آن را بنا کرد. والارض وما طحاها و سوگند به زمین و به آنکه آن را گسترانید. ونفس وما سواها و سوگند به جان انسان و آنکه آن را آفرید و نیکو گردانید. فألهمها فجورها وتقواها سپس بدیها و پرهیزگاری‌هایش را به او الهام کرد. قد افلح من زکاها محققا هر کس نفس خود را تزکیه و پاک کرد رستگار شد. وقد خاب من دساها
و یقینا هر کس که آن را با گناه آلوده ساخت نومید و زیانکار شد. كذبت ثمود بطغواها قوم ثمود از روی سرکشی و طغیانشان پیامبرشان را تکذیب کردند. إذ انبعث أشقاها آنگاه که شقی ترینشان برای اقدام به جنایت برخاست. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها پس پیامبر خدا صالح به آنها گفت ماده شتر خدا را با آبش خورش واگذارید. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولی آنها او را تکذیب کردند. آنگاه ماده شتر را پی کردند. پس پروردگارشان به سبب گناهانشان بر سرشان عذاب آورد و با خاک یکسان کرد. ولا يخاف عقباها و خداوند از سرانجام آن بیم ندارد. بسم الله الرحمن الرحیم نام خداوند بخشنده مهربان. واللیل اذا یغشا سوگند به شب هنگامی که همه چیز را بپوشاند. والنهار اذا تجلی و سوگند به روز هنگامی که آشکار شود. وما خلق الذکر والانثى و سوگند به آنکه نر و ماده را آفرید. ان سعیکم لشتی که یقینا سعی و تلاش شما مختلف است. فاما من اعطى واتقى پس اما کسی که در راه خدا بخشید و پرهیزگاری کرد وصدق بالحسنى و سخنان نیک را تصدیق کرد فسنيسره لليسرى پس ما او را برای راه آسان توفیق می دهیم. واما من بخل واستغنى و اما کسی که بخل ورزید و بی‌نیازی طلبید وكذب بالحسنى و نیز سخنان نیک را تکذیب کرد فسنيسره للعسرى پس به زودی او را برای راه دشوار سوق می دهیم. وما يغني عنه ماله اذا تردى و هنگامی که سرازیر جهنم شود مالش به حال او سودی نخواهد داشت. ان علينا للهدى مسلما هدایت و راهنمایی کردن بر عهده ماست. وان لنا للآخرة والأولى و محققا آخرت و دنیا از آن ماست. فأنذرتكم نارا تلظى پس من شما را از آتشی شعله ور بیم دادم. لا يصلاها الا الاشقى به آن آتش کسی جز بدبخت ترین مردم در نیفتد. الذي كذب وتولى همان کسی که آیات ما را تکذیب کرد. وسيجنبها الاتقى و به زودی پرهیزکارترین مردم از آن دور داشته می شود. الذي يؤتي ماله يتزكى همان کسی که مال خود را در راه خدا می بخشد تا پاک شود. وما لأحد عنده من نعمة تجزى و هیچ کس را بر او نعمت و حقی نیست تا بخواهد با انفاق پاداش دهد إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى مگر برای به دست آوردن وجه و خوشنودی پروردگار برترین. ولسوف يرضى و به راستی خوشنود خواهد شد. بسم الله الرحمن الرحیم
نام خداوند بخشنده مهربان. والضحى سوگند به آغاز روز. واللیل اذا سجى و سوگند به شب هنگامی که آرام گیرد. ما ودعك ربك وما قلى که پروردگارت تو را وانگذاشته و بر تو خشم نگرفته است. وللآخرة خیر لك من الأولى مسلماً آخرت برای تو از دنیا بهتر است. ولسوف يعطيك ربك فترضى زودی پروردگارت به تو آنقدر عطا کند که خشنود گردی. ألم يجدك يتيما فآوى یا تو را یتیم نیافت پس پناه داد. ووجدك ضالا فهدى و تو را راه نایافته و سرگشته یافت پس هدایت کرد. ووجدك عائلا فأغنى و تو را فقیر یافت پس بی نیاز نمود. فأما اليتيم فلا تقهر پس تو هم یتیم را میازار. وأما السائل فلا تنهر و سؤال کننده را مران و با او خشونت نکن. وأما بنعمة ربك فحدث و نعمتهای پروردگارت را بازگو کن. بسم الله الرحمن الرحیم به نام خداوند بخشنده مهربان. الم نشرح لك صدرك ای پیامبر آیا ما سینه ات را برایت نگشودیم؟ ووضعنا عنك وزرك و بار سنگین تو را از دوش تو بر نداشتیم. الذي انقض ظهرك همان باری که بر پشت تو سنگینی می کرد. ورفعنا لك ذكرك و نام و آوازی تو را بلند ساختیم. فإن مع العسر يسرا پس مسلماً با هر دشواری آسانی است. إن مع العسر يسرا مسلماً با هر دشواری آسانی است. فإذا فرغت فانصب پس هنگامی که از کار و امور دنیا فارغ شدی به عبادت پروردگارت بکوش. وإلى ربك فارغب و به سوی پروردگارت راغب شو. بسم الله الرحمن الرحیم والتین والزیتون سوگند به انجیر و زیتون. وطور سینین و سوگند به طور سینا. وهذا البلد الأمين و سوگند به این شهر امن. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم یقینا ما انسان را در بهترین صورت و هیئت آفریدیم. ثم رددناه أسفل سافلين سپس او را به پایین ترین مرحله برگرداندیم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون مگر کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند پس برای آنها پاداشی قطع نشدنی است. فما يكذبك بعد بالدين پس ای انسان چه چیز بعد از این همه دلایل روشن تو را به تکذیب روز جزا وامی دارد؟ أليس الله بأحكم الحاكمين آیا خداوند بهترین داوران به حکم مطلق نیست؟
بسم الله الرحمن الرحیم به نام خداوند بخشنده مهربان. اقرأ باسم ربک الذی خلق ای پیامبر، بخوان به نام پروردگارت که هستی را آفرید. خلق الانسان من علق همان خدایی که انسان را از خون بسته آفرید. اقرأ و ربک الاکرم بخوان و پروردگارت از همه بزرگوارتر است. الذی علم بالقلم همان کسی که به وسیله قلم نوشتن آموخت. علم الانسان ما لم یعلم به انسان آنچه را که نمیدانست آموخت. کلا ان الانسان لیطغی حقا که انسان طغیان و سرکشی می کند ان رآه استغنی چون خود را بی نیاز ببیند. ان الی ربک الرجعی اینان بازگشت همه به سوی پروردگار توست. ارأیت الذی ینهی ای پیامبر، آیا دیده ای آن کسی که باز می دارد عبدا اذا صلی بنده ای را هنگامی که نماز می خواند؟ ارأیت ان کان علی الهدی به من خبر بده اگر این بنده بر راه هدایت باشد، او امر بالتقوی یا مردم را به پرهیزگاری فرمان دهد. سزای کسی که او را آزار دهد چیست؟ ارأیت ان کذب و تولی من خبر ده اگر این شخص سرکش حق را تکذیب کرد و روی گردان شد، آیا سزاوار عذاب نیست؟ الم یعلم بان الله یری آیا نمیداند که مسلما خداوند همه اعمالش را میبیند؟ کلا لئن لم ینته لنسفعا بالناصیه چون این نیست که او گمان می کند اگر باز نیاید محققا ناصیه اش را خواهیم گرفت و کشید. ناصیه کاذبه خاطئه همان پیشانی دروغگوی خطاکار را. فلیدع نادیه پس باید اهل مجلسش و همدمانش را بخواند. سندع الزبانیه ما نیز به زودی مأموران آتش را فرا می‌خوانیم. کلا لا تطعه واسجد واقترب چون این نیست که او میپندارد، هرگز او را اطاعت نکن و سجده کن و به خداوند تقرب جوی. بسم الله الرحمن الرحیم إنا أنزلناه في ليلة القدر همانا ما آن را در شب قدر نازل کردیم. وما أدراك ما ليلة القدر و تو چه دانی شب قدر چیست؟ ليلة القدر خير من 1000 شهر شب قدر بهتر از 1000 ماه است. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر فرشتگان و روح در آن شب به فرمان پروردگارشان برای انجام هر کاری نازل می شوند. سلام هي حتى مطلع الفجر آن شب تا طلوع فجر سلامتی و رحمت باشد. بسم الله الرحمن الرحیم به نام خداوند بخشنده مهربان.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البینه. کسانی که کافر شدند از اهل کتاب و مشرکان از آیین کفر دست بردار نبودند تا اینکه برای آنها دلیل روشنی بیاید. رسول من الله يتلو صحفا مطهره. پیامبری از سوی خداوند بیاید که صحیفه های پاک را بخواند. فیها کتب قیمه. و در آن صحیفه ها نوشته های استوار و درست است. وما تفرق الذين اوتوا الكتاب الا من بعد ما جاءتهم البینه. و کسانی که به آنان کتاب داده شد از یهود و نصارا پراکنده نشدند و اختلاف نکردند مگر بعد از آن که دلیل روشن برای آنها آمد. وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. و آنان فرمان نیافتند جز اینکه خدا را بپرستند در حالی که دین خود را برای او خالص گردانند و از شرک و بتپرستی به توحید و دین ابراهیم روی آورند و نماز را برپا دارند و زکات را بپردازند و این است آیین راستین و مستقیم. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. بیگمان کسانی که کافر شدند از اهل کتاب و مشرکان در آتش جهنمند که در آن جاودانه خواهند ماند، آنان بدترین آفریدگان هستند. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. همانا کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند آنها بهترین آفریدگان هستند. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. پاداش آنها نزد پروردگارشان باغهای بهشت جاویدان است که نهرها از زیر درختان آن جاری است، همیشه در آن خواهند ماند. خداوند از آنها خوشنود است و آنها نیز از او خوشنودند و این مقام و پاداش برای کسی است که از پروردگارش بترسد. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. اذا زلزلت الارض زلزالها. هنگامی که زمین با شدیدترین لرزه هایش به لرزه درآید. و اخرجت الارض اثقالها. و زمین بارهای سنگینش را بیرون ریزد. وقال الانسان ما لها. و انسان گوید آن را چه شده است؟ یومئذ تحدث اخبارها. در آن روز زمین تمام خبرهایش را بازگو می کند. بأن ربك اوحى لها. زیرا که پروردگارت به او چنین وحی و حکم کرده است. یومئذ یصدر الناس اشتاتا لیروا اعمالهم.
در آن روز مردم پراکنده باز می‌گردند تا اعمالشان به آنها نشان داده شود. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره پس هر کس به اندازه ذره‌ای کار نیک انجام داده باشد پاداش آن را می‌بیند. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره و هر کس به اندازه ذره‌ای کار بد کرده باشد کیفر آن را می‌بیند. بسم الله الرحمن الرحیم نام خداوند بخشنده مهربان. والعادیات ضبحا سوگند به اسب‌های دونده که نفس زنان به سوی میدان پیش می‌رفتند. فالموریات قدحا و سوگند به اسب‌هایی که در اثر استکاک سمشان با سنگ‌ها جرقه آتش ایجاد کردند. فالمغیرات صبحا باز سوگند به اسب‌هایی که در صبحگاهان بر دشمن یورش برند. فأثرن به نقعا پس در آن هنگام گرد و غبار برانگیزند. فوسطن به جمعا آنگاه به میان جمع درآیند و آنها را محاصره کنند. ان الانسان لربه لکنود محققاً انسان در برابر نعمتهای پروردگارش بسیار ناسپاس است. وانه على ذلك لشهید و بیگمان او بر این ناسپاسی گواه است. وانه لحب الخیر لشدید و همانا او علاقه فراوان و شدیدی به مال دارد. افلا يعلم اذا بعثر ما في القبور آیا او نمی‌داند که چون آنچه در گورهاست همه زنده و برانگیخته شوند؟ وحصل ما في الصدور و آنچه در سینه هاست همه آشکار گردد. ان ربهم بهم يومئذ لخبیر یقینا در آن روز پروردگارشان به وضع و حال آنها کاملا آگاه است. بسم الله الرحمن الرحیم به نام خداوند بخشنده مهربان. القارعه فروکوبنده. ما القارعه چیست آن فروکوبنده؟ وما ادراک ما القارعه و تو چه دانی که آن فروکوبنده چیست؟ یوم یکون الناس كالفراش المبثوث روزی که مردم مانند پروانه های پراکنده خواهند بود. وتكون الجبال كالعهن المنفوش و کوهها مانند پشم رنگین حلاجی شده خواهد بود. فأما من ثقلت موازینه پس اما هر کس که در آن روز کفه میزانش سنگین باشد فهو في عیشة راضیه در یک زندگی خوشنود و پسندیده ای خواهد بود. واما من خفت موازینه و اما هر کس که کفه میزانش سبک باشد فأمه هاویه پس مسکن و پناهگاهش حاویه است. وما ادراک ما هیه تو چه دانی که آن حاویه چیست؟ نار حامیه آتشی سوزان و شعله‌ور است. بسم الله الرحمن الرحیم نام خداوند بخشنده مهربان. الهاکم التکاثر افزون طلبی شما را به خود مشغول و غافل ساخته است.
حتى زرتم المقابر تا اینکه به گورستان ها رسیدند. كلا سوف تعلمون هرگز چنین نیست که شما میپندارید، به زودی خواهید دانست. ثم كلا سوف تعلمون باز هم چنین نیست، به زودی خواهید دانست. كلا لو تعلمون علم اليقين چنین نیست که شما گمان میکنید، اگر شما به علم یقین حقیقت را میدانستید. لترون الجحیم آن جهنم را خواهید دید. ثم لترونها عین الیقین سپس محققاً آن را با چشم یقین خواهید دید. ثم لتسألن یومئذ عن النعیم آنگاه حتما در آن روز از همه نعمتها بازخواست خواهید شد. بسم الله الرحمن الرحیم والعصر سوگند به عصر. ان الانسان لفی خسر که انسان در خسران و زیان است، الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر مگر کسانی که ایمان آورده اند و کارهای شایسته انجام داده اند و یکدیگر را به حق سفارش نموده و یکدیگر را به صبر سفارش کرده اند. بسم الله الرحمن الرحیم به نام خداوند بخشنده مهربان. ویل لكل همزة لمزة وای بر هر عیب جوی غیبت کننده ای، الذي جمع مالا وعدده همان کسی که مال فراوانی گرد آورد و شمارش کرد. يحسب ان ماله اخلده گمان می کند که مالش او را جاودانه می سازد. كلا لينبذن في الحطمة هرگز چنین نیست که او گمان می کند، مسلماً در حطمه انداخته خواهد شد. وما ادراك ما الحطمة و تو چه دانی حطمه چیست؟ نار الله الموقدة آتش برافروخته الهی است، التي تطلع على الافئده آتشی که بر دلها چیره گردد و بسوزاند. انها عليهم مؤصده بیگمان آن آتش بر آنها فرو بسته و از هر سو آنها را محاصره کرده است. في عمد ممدده در ستونهای بلند و کشیده شده است. بسم الله الرحمن الرحیم به نام خداوند بخشنده مهربان. الم تر كيف فعل ربك باصحاب الفیل ای پیامبر، آیا ندیدی پروردگارت با اصحاب فیل چه کرد؟ الم يجعل كيدهم في تضلیل آیا حیله و نقشه آنها را در تباهی قرار نداد؟ و ارسل علیهم طیرا ابابیل و پرندگانی گروه گروه بر سر آنها فرستاد ترمیهم بحجارة من سجیل که با سنگ های بسیار کوچکی از سنگ گل
که در منقار و چنگال داشتند به سوی آنها می انداختند و آنها را سنگ باران می کردند. فجعلهم كعصف مأکول. پس آنها را همچون کاه جویده شده قرار داد. بسم الله الرحمن الرحیم. لإیلاف قریش. برای شکر الفت و انس قریش. ایلافهم رحلة الشتاء والصیف. همان الفت آنها در سفرهای تجاری زمستانی به یمن و تابستانی به شام. فلیعبدوا رب هذا البیت. پس باید پروردگار این خانه کعبه را پرستش کنند. الذي اطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. همان پروردگاری که آنها را از گرسنگی نجات و طعام داد و از ترس و خوف ایمنشان داشت. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. ارأیت الذی یکذب بالدین. ای پیامبر، آیا کسی که روز جزا را تکذیب می کند دیده ای؟ فذلك الذی یدع الیتیم. پس او همان کسی است که یتیم را با خشونت از خود میراند ولا يحض على طعام المسكين. و دیگران را به اطعام بینوا و مسکین ترغیب و تشویق نمی کند. فویل للمصلین. پس وای بر نمازگزاران. الذين هم عن صلاتهم ساهون. همان کسانی که از نمازشان غافلند. الذين هم يراءون. کسانی که خودنمایی می کنند. و یمنعون الماعون. و از پرداخت زکات و عاریت دادن وسایل ضروری زندگی دریغ می ورزند. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. إنا اعطیناک الکوثر. ای پیامبر، به راستی که ما به تو کوثر عطا کردیم. فصل لربک وانحر. پس برای پروردگارت نماز بخوان و قربانی کن. این شانئک هو الابتر. بدون شک دشمن تو برید نسل و بی عقب است. بسم الله الرحمن الرحیم. قل یا ایها الكافرون. ای پیامبر، بگو ای کافران. لا اعبد ما تعبدون. من نمی پرستم آنچه را که شما می پرستید. ولا انتم عابدون ما اعبد. ما نیز نمی پرستید آنچه را که من می پرستم. ولا انا عابد ما عبدتم. و نه من پرستشگر آنچه را که شما پرستش کرده اید خواهم بود. ولا
أنتم عابدون ما أعبد و نه شما پرستشگر آنچه را که من می پرستم خواهید بود. لكم دينكم ولي دين. آیین شما برای خودتان و آیین من برای خودم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. اذا جاء نصر الله والفتح. ای پیامبر، هنگامی که یاری خدا و پیروزی فرا رسد ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. و مردم را ببینی که گروه گروه در دین خدا وارد می شوند، فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. پس به ستایش پروردگارت تسبیح گوی و از او آمرزش بخواه، همانا او بسیار توبه پذیر است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. تبت یدا ابی لهب و تب. بریده باد هر دو دست ابو لهب و هلاک باد. ما اغنى عنه ماله و ما کسب. مال و ثروتش و آنچه را به دست آورده بود به او سودی نبخشید. سیصلی نارا ذات لهب. بودی به آتش شعله‌ور در خواهد آمد. و امرأته حمالة الحطب. و نیز همسرش آن هیزمکش وارد آتش می شود. فی جیدها حبل من مسد. در گردنش تنابی از لیف خرماست. بسم الله الرحمن الرحیم. قل هو الله احد. ای پیامبر بگو او خدای یکتا و یگانه است. الله الصمد. خدا بی نیاز است. لم یلد ولم یولد. نه فرزندی زاده و نه زاده شده است. ولم یکن له کفوا احد. و هیچ کس همانند و همتای او نبوده و نیست. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. قل اعوذ برب الفلق. ای پیامبر بگو به پروردگار سپیددم پناه میبرم. من شر ما خلق. از شر تمام آنچه آفریده است. و من شر غاسق اذا وقب. از شر تاریکی شب آنگاه که همه جا را فرا گیرد. و من شر النفاثات فی العقد. و از شر زنان جادوگر که با افسون در گره ها میدمند. و من شر حاسد اذا حسد. و از شر حسود آنگاه که حسد ورزد. بسم الله الرحمن الرحیم. نام خداوند بخشنده مهربان. قل اعوذ برب الناس. ای پیامبر بگو به پروردگار مردم پناه میبرم. ملک الناس. فرمان روای مردم. اله الناس. اله و معبود مردم. من شر الوسواس الخناس. از شر شیطان وسوسه‌گر باز پس رونده. الذي
يوسوس في صدور الناس، همو که در دلهای مردم وسوسه می کند، من الجنة والناس. از جنیان باشد و یا از آدمیان.